من این شعر رو براتون میخونم واهی در لحظه. به سراغ من اگر میآیید پشت هیچستانم. پشت هیچستان جاییست، پشت هیچستان رگهای هوا پر قاصدهایی است که خبر میآرند از گل واشده دورترین بوته خاک. روی شنها هم نقش‌های سم اسبان سواران ظریفی است که صبح به سر تپه معراج شقایق رفتند. پشت هیچستان چتر خواهش باز است تا نسیم آتشی در بن برگی بدود. زنگ باران به صدا می آید. آدم اینجا تنهاست و در این تنهایی سایه نارونی تا ابدیت جاری است. به سراغ من اگر می آیید نرم و آهسته بیایید، مبادا که ترک بردارد چینی نازک تنهایی من. و شعر بعدی پشت دریاهاست. قایقی خواهم ساخت، خواهم انداخت به آب، دور خواهم شد از این خاک غریب که در آن هیچ کسی نیست که در بیشه عشق قهرمانان را بیدار کند. قایق از تور تهی و دل از آرزوی مروارید همچنان خواهم راند. نه به آبی‌ها دل خواهم بست نه به دریا، پریانی که سر از آب به در می‌آرند و در آن تابش تنهایی ماهیگیران می‌فشاند فسون از سر گیسوهاشان. همچنان خواهم راند، همچنان خواهم خواند، دور باید شد دور. مرد آن شهر اساطیر نداشت، زن آن شهر به سرشاری یک خوشه انگور نبود. هیچ آینه تالاری سرخوشی‌ها را تکرار نکرد. چاله آبی حتی مشعلی را ننمود. دور باید شد دور. شب سرودش را خواند، نوبت پنجره هاست. همچنان خواهم خواند، همچنان خواهم راند. پشت دریاها شهری است که در آن پنجره ها رو به تجلی باز است. بامها جای کبوترهایی است که به فواره هوش بشری می‌نگرند. دست هر کودک 10 ساله شهر شاخه معرفتی است. مردم شهر به یک چینه چنان می‌نگرند که به یک شعله، به یک خواب لطیف. خاک موسیقی احساس تو را می‌شنود و صدای پر مرغان اساطیر می‌آید در باد. پشت دریاها شهری است که در آن وسعت خورشید به اندازه چشمان سحرخیزان است. شاعران وارث آب و خرد و روشنی اند. پشت دریاها شهری است قایقی باید ساخت. کتاب حجم سبز رو با این 2 شعر زیبا تموم می‌کنیم. میریم سراغ کتاب 8 ماهیچ